در دسامبر 1972 آپولو 17 ششمین مأموریت ناسا بود که به کره ماه رسید و رویای جان اف کندی رو به حقیقت تبدیل کرد. ناسا در یک مدت زمان خیلی کوتاه منابع عظیمی رو به کار گرفت و از رقیب خودش یعنی اتحاد جماهیر شوروی جلو زد. با اینکه مأموریت‌های ناسا الهام بخش بودند ولی خالی از اتفاق هم نبودند، مثل آتش سوزی فاجعه بار آپولو 1 یا حادثه‌ای که نزدیک بود برای فضانوردان آپولو 13 تبدیل به یک فاجعه بشه. به تدریج علاقه مردم کمتر شد و واشنگتن هم بودجه مأموریت‌ها رو کم کرد و در نتیجه فضانوردان آپولو 17 هریسون اشمیت و جین سرنان آخرین کسانی بودند که پا روی کره ماه گذاشتند. ولی بلند پروازی و علم رو به رشد ما با بودجه‌های میلیاردی جدید ناسا رو دوباره متقاعد کرد که باید به سمت این قمر پرنور همسایه سفر کنیم. مقصد بعدی این بار اما قطب جنوب ماهه، یه منطقه تاریک و مرموز که نوید کلی کشفیات علمی رو میده. این دفعه کره ماه فقط یک توقفگاهه، دروازه‌ای برای رسیدن بشر به مرزهای دورتر. این برنامه جسورانه آرتمیس ناساست. طرحی برای حضور نیمه دائمی روی سطح ماه، ساخت یک ایستگاه مداری روی ماه و باز کردن دروازه‌هایی به سوی مریخ. برنامه آرتمیس در حال حاضر شامل 4 مأموریت اصلیه که هدفش بازگشت به مدار و سطح ماهه و بخشی از چشم‌انداز بزرگتر ناسا به نام از ماه به مریخ است. پایه‌های این چشم‌انداز در سال 2004 و در دوران جورج بوش گذاشته شد با هدف مشخص برگردوندن انسان‌ها به ماه و در نهایت مریخ. اسم آرتمیس هم خیلی مناسب انتخاب شده. تو اساطیر یونانی آرتمیس نماد ماه بود و الهه شکار که همیشه با تیر و کمون نشون داده میشد و البته خواهر دوقلوی آپولو. ناسا هم میخواد با این برنامه یه تیر به سمت سیاره سرخ شلیک کنه. این برنامه در زمان ریاست جمهوری ترامپ تقویت شد و ناسا موظف شد تا سال 2024 یک فرود بر روی ماه انجام بده. ولی همون جور که میدونیم این برنامه ها همیشه پیچیدگی هایی دارن و این تاریخ ممکنه تا 2026 به عقب بیفته. آرتمیس شامل 4 مأموریت اصلی به اسم آرتمیس 1 تا 4 به علاوه یک مأموریت فرعی هیجان انگیز به اسم وایپر. آرتمیس 1 و 2 مأموریت مقدماتی هستند. اولی بدون سرنشینه و برای آزمایش سیستم‌های اکتشافات فضایی راه دور طراحی شده، از جمله ماژول اوریون. این سفینه‌ایه که توی آرتمیس 3 فضانوردا رو به ماه میبره. تا پایان آرتمیس 4 ناسا و شرکای بین‌المللی ایستگاه مداری به اسم گیت وی توی مدار ماه میسازن. خوشبختانه مأموریت آرتمیس 1 اواخر سال 2022 با موفقیت انجام شد. هدف این مأموریت مداری بدون سرنشین آزمایش سیستم‌های اکتشاف فضایی بود. این سیستم‌ها شامل سامانه‌های زمینی در کیپ کارناوال، موشک SLS یا قوی‌ترین موشک جهان و سفینه اوریون میشه. اوریون 2 بخش داره، یک ماژول خدمه و یک ماژول خدمات که سیستم پیشرانش توسط آژانس فضایی اروپا ساخته شده. موشک SLS توی 16 نوامبر 2022 از کیپ کارناوال بلند شد و اوریون بدون سرنشین رو به سمت ماه فرستاد. 25 روز بعدش این سفینه حدود 2.25 میلیون کیلومتر رو طی کرد و 2 بار از کنار ماه رد شد. تو دورترین فاصلش اوریون تا 434,000 کیلومتر از زمین فاصله گرفت تا سیستم‌های پشتیبانی خدمه رو تست کنه. برای مقایسه دورترین جایی که انسان‌ها تا حالا تو فضا رفتن 399,000 کیلومتر توی مأموریت آپولو 13 بوده. بعد از یه پرواز موفق، اوریون توی 11 دسامبر 2022 با سرعت 39,500 کیلومتر بر ساعت وارد جو زمین شد و داخل اقیانوس آرام و در غرب باخای کالیفرنیا فرود اومد. اوریون عالی عمل کرد، ولی مهندسای ناسا یه ایراد توی مدار یکی از شیرهای سیستم پشتیبانی حیات پیدا کردن. شاید این مشکل جزئی به نظر بیاد، ولی میتونه باعث نقص بشه و دی اکسید کربن توی کابین خدمه جمع بشه. دی اکسید کربن برای گیاها خوبه، ولی فضانوردا که انسانن به اکسیژن نیاز دارن. واسه همین مهندسا مجبور شدن بخش‌های زیادی از اوریون رو باز کنن تا شیر معیوب رو پیدا کنن و تعمیر کنن. این تعمیرات باعث شد که زمان بندی آرتمیس 2 به عقب بیفته. تا وقتی که کاراگاه تعمیرات ناسا مشغول کاره، بذارید به اون مأموریت فرعی که گفتم بپردازیم. وایپر. مأموریت وایپر اینه که توی قطب جنوب ماه فرود بیاد و دنبال یخ و منابع دیگه بگرده.
این ربات کوچیک تو دهانه هایی که همیشه توی سایه هستن حرکت میکنه. این مناطق از سردترین جاهای منظومه شمسی هستند که ذخایر یخ توشون میلیاردها سال دوام آورده. داده هایی که این ربات جمع میکنه سرنخهای ارزشمندی درباره منشأ و الگوی توزیع آب روی ماه و چگونگی برداشت این منبع بالقوه رو به ما میده. ناسا از وایپر به عنوان اولین مأموریت نقشه برداری منابع روی یک جرم آسمانی دیگه یاد میکنه. پتانسیل وایپر فوق‌العاده است. فقط تصور کنین که بشه آب رو همونجا روی ماه استخراج کرد. چه برای انجام آزمایش‌هایی در مورد منشأ این مایع ارزشمند و چه برای تأمین نیازهای حضور دائمی انسان روی ماه. پرواز بدون سرنشین اوریون قرار بود در سال 2024 با مأموریت آرتمیس 2 ادامه پیدا کنه، اما ناسا میگه که این مأموریت زودتر از سپتامبر 2025 انجام نمیشه. آرتمیس 2 شامل یک پرواز 10 روزه با سرنشین به دور ماه خواهد بود. هدف اصلی مثل دفعه قبل تست سیستم‌های پشتیبانی زندگی اوریونه، البته این بار با حضور فضانوردا. اعضای انتخاب شده این مأموریت عملیات‌های ضروری برای فرود آینده روی ماه رو هم تمرین می‌کنند. در مورد فضانوردای انتخاب شده باید بگیم که مسافراش از همین حالا اعلام شدن. فرمانده مأموریت رید وایزمن خواهد بود، یک مهندس سیستم‌ها و خلبان سابق نیروی دریایی که از سال 2009 فضانورد شده. وایزمن قبلا به عنوان مهندس پرواز توی ایستگاه فضایی بین‌المللی از می تا نوامبر 2014 به فضا سفر کرده. خلبان سفینه اوریون ویکتور گلاور خواهد بود، یک خلبان نیروی دریایی با 24 مأموریت رزمی توی کارنامه نظامیش. گلاور که 3 مدرک کارشناسی ارشد توی علوم، عملیات نظامی و هنر داره، توی سال 2013 فضانورد شد و در سال 2021 به عنوان مهندس پرواز در ISS خدمت کرد. 2 متخصص مأموریت، دکتر کریستینا کوک و جرمی هانسن هم تیم رو کامل میکنن. کریستینا که از 2013 فضانورد شده، توی سال 2020 توی ISS بود و تو اولین راهپیمایی فضایی تماماً زنانه شرکت کرد. اون همچنین رکورد طولانی ترین مأموریت فضایی تک نفر توسط یک زن رو داره. جرمی هانسن که فیزیکدان و خلبان جنگنده است، از 2011 به آژانس فضایی کانادا ملحق شد و قرار اولین کانادایی باشه که دور ماه رو سفر میکنه. بر اساس برنامه فعلی این مأموریت با پرتاب موشک SLS شروع میشه که اوریون رو به مدار میفرسته. سفینه 2 بار دور زمین میچرخه تا خدمه بتونن سیستم‌های اوریون رو نزدیک زمین تست کنن. مثلا عملکرد سیستم‌های پشتیبانی حیات توی زمان استراحت و ورزش بررسی میشه. فضانوردا همراه تیم کنترل مأموریت قابلیت‌های شبکه فضایی ناسا رو هم که برای ارتباطات مأموریت‌های آینده آرتمیس استفاده میشه تحت فشار آزمایش میکنن. بعد از یک دوره کامل موتورهای ماژول خدماتی روشن میشه و اوریون به یک مدار بلندتر از زمین میره. این حرکت سرعت لازم برای حرکت به سمت ماه رو ایجاد میکنه. در نهایت فضانوردا یک مانور تزریق به مدار ماه یا TLI انجام میدن که اوریون رو توی یک سفر 4 روزه میبره و تا فاصله حدود 74,000 کیلومتر از اون طرف ماه میره و برمیگرده. جالبه که بعد از این مانور TLI فضانوردا دیگه نیازی به استفاده از موتورهای اوریون ندارن، چون مسیر طوری محاسبه شده که از گرانش زمین و ماه به عنوان نیروی محرکه استفاده کنه. با وجود تأخیرهای اعلام شده، ناسا مطمئنه آرتمیس 2 موفق میشه و اعلام کرده این مأموریت راه رو برای فرود اولین زن و اولین فرد رنگین پوست روی ماه به عنوان بخشی از آرتمیس 3 هموار میکنه. آیا این اشاره‌ای به خلبان ویکتور گلاور و متخصص کریستینا کوک بود؟ خب ناسا هنوز اعلام نکرده چه کسانی توی آرتمیس 3 هستن، ولی کلی جزئیات در مورد این مأموریت داریم. توی سپتامبر 2026 آرتمیس 3 قراره از سکوی B39 توی کیپ کارناوال پرتاب بشه. موشک SLS اوریون رو به اون طرف جو میفرسته. بیشتر بخش‌های SLS از سفینه جدا میشه به جز مرحله آخرش به نام مرحله میانی پیشرانه سرمازا یا ICPS. بعد از یک توقف کوتاه توی مدار زمین برای چک‌های روتین، ICPS به اوریون یک هول نهایی میده تا به سمت ماه بره و بعد از سفینه جدا میشه. وقتی به ماه نزدیک میشن، خدمه 2 مانور متوالی موتور انجام میدن تا وارد مدار هاله‌ای نزدیک به خط مستقیم یا NRHO بشن. این انتخاب ایدئالیه چون با موندن توی این مدار، اوریون میتونه ارتباطات تقریباً دائمی با کنترل مأموریت داشته باشه. علاوه بر این مدار از نظر گرانشی بین زمین و ماه متعادله و به صرفه‌جویی در سوخت کمک میکنه. تا اینجا همه چی ساده است، ولی حالا میرسیم به بخش پیچیده.
توی مأموریت‌های قبلی فرود روی ماه، فضانوردای ناسا با یک ماژول جدا شونده از سفینه اصلی به سطح ماه می‌رفتن. اما این دفعه ایلان ماسک بهشون کمک میکنه، یا دقیق تر بگیم آژانس فضایی تجاریش یعنی اسپیس ایکس. حالا این مأموریت قراره چجوری انجام بشه؟ اسپیس ایکس یک سیستم فرود انسانی یا HLS به ناسا میده، یک سفینه بدون سرنشین به اسم استارشیپ. چند روز قبل از پرتاب اوریون و خدمه از کیپ کارناوال، اسپیس ایکس استارشیپ رو بدون سرنشین به مدار زمین میفرسته. اونجا این سفینه خصوصی برای سوختگیری توقف میکنه و بعد با روشن کردن موتورهاش به سمت ماه میره. استارشیپ وارد مدار NRHO میشه و منتظر میمونه تا اوریون برسه. وقتی سفینه ناسا که فضانوردا توش هستن برسه، دو سفینه به هم متصل میشن. دوتا از فضانوردا سوار استارشیپ میشن و به سمت قطب جنوب ماه میرن، در حالی که دو فضانورد دیگه حدود 6 روز و نیم به گردش دور ماه ادامه میدن. توی این مدت دو فضانوردی که توی قطب جنوب ماهن، لباسهای مخصوص و سیستم‌های راهپیمایی فضایی که پیمانکاران این پروژه اکسیوم طراحی کرده رو میپوشن و برای کاوش میرن بیرون از سفینه. این کار حسابی چالش برانگیزه. بعضی قسمت‌های قطب جنوب ماه همیشه زیر نور شدید خورشید قرار دارن، در حالی که بخشای دیگه توی سایه‌هایین که میلیاردها سال ازشون بیرون نیومدن. دما هم از سرمایه شدید منفی 203 درجه سانتیگراد تا گرمای 54 درجه سانتیگراد متغیره. توی این محیط سخت این دو فضانورد فیلم برداری میکنن، نمونه جمع میکنن، بررسی های زمین شناسی انجام میدن و داده های لازم رو برای اهداف علمی برنامه آرتمیس جمع آوری میکنن. یکی از اهداف این برنامه کشف اطلاعات جدید درباره تاریخ خورشیده. برای مثال تأثیرات باد خورشیدی روی قطب جنوب ماه. یکی دیگه از اهداف جالبش هم فهمیدن چرخه مواد فرار توی مناطق قطبی ماهه. حالا مواد فرار چی هن؟ مواد فرار عناصر یا ترکیباتی هن که توی دمای نسبتاً گرم تغییر حالت میدن. یک تکه یخ معمولی یک ماده فراره، چون وقتی دما از 0 درجه سانتیگراد بره بالاتر از جامد به مایع تبدیل میشه. اما چرا مواد فرار ماه انقدر مهمن؟ جک بلیچر، دانشمند ارشد اکتشافات ناسا، میگه این مواد احتمالاً توی مناطقی که همیشه در سایه هستن گیر افتادن و میتونن چیزای زیادی درباره تاریخ منظومه شمسی به ما بگن. بعضی از نمونه‌های مواد فراری که توی مأموریت آرتمیس 3 جمع‌آوری میشن ممکنه تا 4.5 یا حتی 5 میلیارد سال قدمت داشته باشن و داده‌های دقیقی درباره تاریخ سیستم زمین و ماه ارائه بدن. طبق گفته وبسایت ناسا، این داده ها حتی ممکنه به اثبات نظریه‌ای کمک کنن که میگه ماه از برخورد زمین با یک سیاره کوچیک‌تر به وجود اومده. بعد از 6 روز کاوش فراوون و استفاده از استارشیپ به عنوان پایگاه، دو فضانورد وارد سفینه اسپیس ایکس میشن و به مدار NRHO برمیگردن تا دوباره به اوریون متصل بشن. فضانوردا با استفاده از موتورهای خود سفینه دور ماه میچرخن و با سرعت تقریباً 40,000 کیلومتر بر ساعت به سمت زمین برمیگردند و توی اقیانوس آرام فرود میان. همونطور که قبلا گفته شد، این اتفاقات قراره توی سپتامبر 2026 بیفته، ولی ممکنه برنامه تأخیر داشته باشه. طبق گزارشی که دفتر پاسخگوی دولت ایالات متحده GAO توی نوامبر 2023 منتشر کرده، ناسا توی همکاری با پیمانکاری مأموریت آرتمیس یعنی اسپیس ایکس و اکسیوم با چالش‌هایی روبرو شده. GAO گزارش داده که اسپیس ایکس قصد داشته استارشیپ رو در طول 79 ماه توسعه بده. این هدف خیلی بلند پروازانه است، چون ناسا برای پروژه‌های مشابه به طور متوسط 92 ماه زمان نیاز داره. در واقع GAO اشاره کرده که اسپیس ایکس مجبور شده بعضی از نقاط عطف برنامه خودش مثل آزمایش پرواز مداری رو به تعویق بندازه. یک مشکل دیگه هم هست. برنامه اسپیس ایکس این بود که یک جور ایستگاه سوختگیری مداری راه اندازی کنه که استارشیپ بتونه قبل از پرواز به ماه اونجا سوختگیری کنه. ولی طبق گزارش GAO، مدارک ناسا نشون میده که اسپیس ایکس پیشرفت محدودی توی توسعه فناوری‌های لازم برای این بخش از برنامه داشته. یه عامل تأخیر دیگه هم ممکنه طراحی لباس‌های فضایی باشه. پیمانکار اکسیوم از طراحی‌های قبلی ناسا استفاده کرده، اما به نظر میرسه که طراحی اصلی ناسا حداقل میزان پشتیبانی اضطراری لازم برای مأموریت آرتمیس 3 رو فراهم نمی‌کنه. در نتیجه نماینده‌های اکسیوم گفتن ممکنه لازم باشه بعضی از بخش‌های لباس فضایی رو دوباره طراحی کنن که میتونه تحویلش رو برای مأموریت به تأخیر بندازه. این مشکلات مطمئناً روی مرحله بعدی نقشه راه ماه به مریخ یعنی مأموریت آرتمیس 4 هم اثر میذاره. این مرحله به نظر هیجان انگیزترین بخش ماجراست، چون شامل تأسیس گیتوی، یک ایستگاه چند منظوره توی مدار ماه میشه.
گیتوی پشتیبانی لوجستیکی برای مأموریت‌های آینده ماه رو فراهم می‌کنه و به عنوان یک نقطه توقف برای کاوش‌های فضایی عمیق‌تر از ماه و در نهایت تا مریخ عمل می‌کنه. ایستگاه فضایی شامل 4 ماژول خواهد بود که فضانوردها توش زندگی می‌کنن، آزمایش انجام میدن و برای مأموریت‌های سطحی آماده میشن. ساخت 2 مؤلفه اصلی گیتوی طبق برنامه پیش میره. اولین ماژول پست سکونتگاهی و لوجستیکی یا HALO توسط پیمانکاران نورثروپ گرومن و تیلز آلنیا اسپیس ساخته میشه. HALO قراره به ماژول قدرت و پیشرانش یا PPE وصل بشه که شرکت پیمانکاری به نام مکسار اونو ساخته. بعد گیتوی به ابزارهای علمی خودش مجهز میشه که برای جمع‌آوری داده درباره آب و هوای فضا طراحی شدن. این شامل باد خورشیدی، خروج جرم از تاج خورشید و شراره‌های خورشیدیه. اثر این پدیده‌ها روی فضانوردها و سفینه‌ها توی فضاهای عمیق هنوز به طور کامل شناخته نشده و مطالعه دقیقش برای شلیک تیرهای ما به سمت سیاره سرخ ضروریه. ابزارهای علمی گیتوی قرار الکترون‌های موجود توی باد خورشیدی رو تحلیل کنن، میزان تابش روی بافت زنده رو اندازه‌گیری کنن و مطالعه کنن چطوری فضانوردان رو از خطر سرطان یا بیماری‌های قلبی عروقی محافظت کنن. 2/3 این ابزارها رو آژانس فضایی اروپا و همتای ژاپنیش جاکسا تأمین میکنن. آژانس فضایی کانادا و مرکز فضایی محمد بن راشد در دبی هم همکاری دارن. وقتی 2 ماژول اول گیتوی آماده بشن، توسط یک پیمانکار بزرگ دیگه یعنی اسپیس ایکس با استفاده از موشک فالکون هیوی به خارج از مدار زمین پرتاب میشن. بعد از اون HALO و PPE توی مدار ماه مستقر میشن و منتظر میمونن تا ماژول‌های بیشتری بهشون اضافه بشه. تحویل بعدی هم باز توسط ایلان ماسک انجام میشه. این بار یک سیستم فرود استارشیپ و یک ماژول لوجستیکی دراگون XL به گیتوی میپیونده، در حالی که گیتوی همچنان به دور ماه میچرخه. توجه داشته باشید که توی این مرحله تمام بخش‌های مأموریت کاملاً بدون سرنشینن. حضور انسان دوباره توی سال 2028 با پرتاب مأموریت اصلی آرتمیس 4 اتفاق میفته. یک مأموریت سرنشیندار که شامل سفینه اوریون و ماژول سکونت بین المللی یا IHAB میشه. این ماژول قرار فضای زندگی گیتوی رو با همکاری آژانس فضایی اروپا یا ESA و ژاپن یعنی جاکسا گسترش بده. بعد از یک پرتاب که با موشک SLS ناسا انجام میشه، اوریون عملاً ماژول IHAB رو به مقصد خودش میرسونه. بعد از اتصال IHAB به HALO، خدمه آرتمیس 4 وارد گیتوی میشن تا برای مأموریت سطح ماه آماده بشن. بعد از یک برنامه 6 روزه شامل پیاده روی روی ماه، آزمایش‌ها و جمع‌آوری نمونه‌ها، کل خدمه اوریون از گیتوی جدا میشن و به زمین برمیگردن. ایستگاه فضایی توی مدار ماه باقی میمونه بدون سرنشین، اما کاملا عملیاتی و آماده پذیرایی از مأموریت‌های بیشتر به ماه و فراتر از اون. تا زمان آماده سازی این متن، ناسا فقط جزئیات مأموریت‌های آرتمیس 1 تا 4 رو اعلام کرده، اما میدونیم که این برنامه حداقل تا مأموریت 7 ادامه پیدا میکنه. در 10 آوریل 2024 بیل نلسون و ماساهیتو موریاما وزیر آموزش، فرهنگ، ورزش، علوم و فناوری ژاپن توافقی رو درباره همکاری در مأموریت آرتمیس 7 امضا کردند که زودتر از سال 2031 انجام نمیشه. به عنوان بخشی از این توافق، ژاپن یک ماهنورد تحت فشار به نام لونا کروزر رو تحویل میده. این وسیله نقلیه قرار 2 فضانورد روی سطح ماه جابجا کنه و قابلیت کار کرد تا 30 روز در هر سفر و عمر کلی 10 سال رو داشته باشه. در عوض ناسا تضمین میکنه که 2 فضانورد از ژاپن توی مأموریت‌های فرود آینده حضور داشته باشن. اگه همه چیز طبق برنامه پیش بره، این میتونه به این معنی باشه که از سال 2031 ژاپن ممکنه دومین کشوری باشه که بعد از ایالات متحده شهروندان خودش رو روی ماه فرود میاره. ولی این رو هم در نظر داشته باشید که تا سال مالی فعلی ایالات متحده هزینه‌های ناسا برای برنامه آرتمیس به حدود 93 میلیارد دلار رسیده. این مبلغ شامل تمام هزینه‌ای میشه که از سال 2011 وقتی توسعه سفینه اوریون شروع شد صرف شده. برای مقایسه، بودجه‌ای که توی برنامه آپولو از سال 1960 تا 1973 سرمایه‌گذاری شد، با در نظر گرفتن تورم به حدود 280 میلیارد دلار میرسه. بنابراین به نظر میرسه که ناسا الان میتونه یک برنامه مشابه و حتی گسترده تر رو با 1/3 هزینه ارائه بده که واقعا شگفت انگیزه. ولی مرزهای فضایی قرن 21 بازیکنان جدیدی دارن که به اندازه ناسا جاه طلب و مصممن و شاید بتونن با هزینه کمتری کار کنن. مثلا ایسرو،
آژانس فضایی هند موفق شد با هزینه کمتر از هزینه ساخت فیلم مریخی ریدلی اسکات یک ماهواره را به مدار مریخ بفرسته. حتی برنامه‌های واقع بینانه‌ای دارند که تا سال 2040 فضانوردای خودشون روی ماه فرود بیارن. ولی چالش واقعی ناسا شاید از طرف اداره ملی فضایی چین باشه که قراره تا سال 2030 فضانوردای خودش رو روی ماه فرود بیاره. علاوه بر این، چین، روسیه و 6 کشور دیگه یک همکاری برای ساخت یک پایگاه توی قطب جنوب ماه رو شروع کردن که خیلی شبیه پروژه گیتویه. از این زاویه میشه گفت که مسابقه فضایی هنوز زنده و پر جنب و جوش و به اندازه گذشته هیجان انگیزه. امیدواریم که این مسابقه به صورت سالم انجام بشه و نه با خصومت، تا دستاوردهای هر آژانس فضایی باعث بشه بقیه هم بیشتر، بهتر، سریعتر و ارزونتر کار کنن و در نتیجه کل بشریت رو به سمت افقهای دورتری پیش ببرن. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما اون رو لایک بکنید و اگر هنوز تک ساینس رو توی یوتیوب سابسکرایب ندارید، ما رو دنبال کنید تا اوقات فراغتتون رو با ما بگذرونید و لذت ببرید. تا یک ویدیوی جذاب دیگه از تک ساینس، بدرود.